خدا بیکری یا خوندن کنی یا خوشی یا بری به کوچه بشینی. چیکار کنی؟ بابا خب بگم ما باید 50 سدی بده خرج کنم. من جوانم بابا، دل به دنیا دارم. بیان نه برو به خود کار کن. چیکار کنم بابا؟ آتش به دلم شراره کردی، آتش به دلم شراره کردی، که همراه من نثاره کردی. آتش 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 به دلم شراره کردی، که همراه من نثاره کردی. دلدار و انیس و میربانم، دلدار و انیس و میربانم، که همراه من گذاره کردی، که همراه من گذاره کردی. آتش به دلم شراره کردی. دل بردی نیمی دلم نمودی، دل بردی نیمی دلم نمودی، کی به سوی من اشاره کردی، کی به سوی من اشاره کردی. آتش به دلم شراره کردی. آتش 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 به دلم شراره کردی، که همراه من نثاره کردی. دلچینه بیا. او کلمنده بیا، کلمنده بیا. بطور خوندن بکن تو یک جای ری کنم بده. بیا میتونی؟ بیا بیا. بطور خوندن ری میکنم تو به یک جای ری میکنم. میری؟ این دیگه بشی. خوندن بکنم تو یک جای نمی کنم. بگه برفمو بکنی پولم تو میدم. خب با پیرهنی آسمانی چادری ماشی، باز آمدی ای دلبر من مانده نباشی. با پیرهنی آسمانی چادری ماشی، باز آمدی ای دلبر من مانده نباشی. خوش آمدی بشین که تو را سیر ببینم. خوش آمدی بشین که تو را سیر ببینم. تا زلف سیاه خود سرشان می پاشی، باز آمدی ای دلبر من مانده نباشی. تا زلف سیاه خود سرشان می پاشی، باز آمدی ای دلبر من مانده نباشی. با اینم زیبایی و با اینم افسون، با اینم زیبایی و با اینم افسون. امشب ببرم تا به سحر کاشکی باشی، باز آمدی ای دلبر من مانده نباشی. امشب ببرم تا به سحر کاشکی باشی، باز آمدی ای دلبر من مانده نباشی.
میفهمی؟ تو یک جای ری میکنم و تو پولم میدم خب برو در سرا همسایا فهمیدی؟ هر در سرای که هوا بودک ما به تو نشون میدم برو به ته سرای اینو آسته چیردی بر خوبه پال هرچی به ته سرا گذاشتی بود وردار بیار که ببری خودت تو بده خونه بفروشی حالا که نصف پولار میدم تو که بخو کلوچه هم بخری خوبه؟ قوله؟ میری؟ من ته سرا که داخل نشدی چیردی بر خود سی کن اگه میشه طول بیدی هم بگو خاله تنبکو داره اگه طول کسماسی بیدید اگه مرتقاکی بیدید اگه بگو ما تنبکو داریم من مادر ما برای تنبکو ریکلم اگه کسی نیدید چیردی بر خود سی کن هرچی به ته سرا ایتی چیزا بودک مثلا کتری بود پیکنیک بود دیگ بخار بود مثلا کش بود بفهمیدی هرچی بیدک برده بیا خوبه به خودی هم میری خوبه باشه من درس سکن که درس روایه بله درس روایه برو هرچی برده شدی بیا بخشم بده بیا تو بشو بیا بشین نگو تو کجایی؟ من با چی خاله گله با چی خاله گله؟ تو به سرام چی مثل که دیگ بخار به دست تو بود؟ گله گفتن برو دیگ بخار ورده خودتو برای بفروشی یعنی گفتن برو تا همین سرات دیگ بخار آورد و بیا خواهیتو بفروشی چه کاره؟ بگم بابا کاره اول شما به خونه نبوده بودو چه؟ چرا درس را بودک بس؟ اما که حالا تو برای نون رای کردم برای درس رو واگرش بودی این میگه ما با چی خالی گله کن دمک ما به خونه می آمدم ای از سرا بدر شد دیگ بخارم دست می یا دیگ بخارم چی سرا چی مستی میگه ما با چی خالی گله کن گله گفت برام دیگ بخار آورد بیا خودت بفروشی راست میگه کوکو تو چه خاله گله کی گفتن برو هرچی با تا سرا نبود اکبر داره بیای خودت بفروشی همین تو گو حالا خود کجاه؟ خودم بشون برم کجا پشت نمیدی وله منتظرتون من نگفتم عباس که متوجه خوب باشین که درس را خوانق دارین که یا معتاد چیزی همین تو با چهان آدن پیش میکنم مثل که میام یا دیگه بخار یا کتری یا پیاله چی که بگیرین و میام جمع میکنم ور میداره میره راست خوبه چرا سرا مار نشونی داد ماشو برو سرا همین سرا نشونی داد برو همین سرا برو گفتن برو همین سرا هرچی که بود اکبر داره بیا خودت برم بیا که برای دیگه پشت دیواله دیگه بر بیا ایوه بیا وای بیا نگو تو خجالت نکشیدی اقعد قیافه خوب از این کلانتر می چی بشی ها خودتونو گنگ شدی لال شدی گپ کو بزه زبان زی گپ زدی یا نداری کجا میری بیا خیلیت بود همین گیلر برار شما خب های امسایه چرا خیلی های چرا
یعنی بارک الله. خب چی گفت بگین؟ چی گفته؟ همین چه کاری شونه به چی گفت خود؟ میمونم بچه خاله آماده بخونیم ما خورده کرد. بچه خاله من میمونم آماده. گیله گل پیش کرد که برو اسرامو دیگه بخور دیزی که ورده بیاره که ما برو خوب بفروشم. ایت برو تو گوش نمونده کوکو. نه ماما گیله ایت کار کی میکنه؟ گفتم من به شما میگم های اگه بکردم به چی نادون مثل خوب شده آنه. پس چی واس به خونه ما؟ دانی که گفتم به خونه بیرش خونه دیگه بخواب. تو به چی نادون مثل که نمیفهمیده بیا آماده خیره ده گال من اگه به چی نادون اشتباهی بکرده خیره شما ببخشید. به چی نادون درسته گنگونه گیله که. شما پرسان کردن گیله. شما دل خو نگیرین گیلک ساده نمیفهمه خود شما میشناسیم همسایه ما نماجت به گفتن نداره بی ابلی که دولکم معذره از طرف من میرم به زو میگم اون میفهمونم که دیگه اشتباه نکن شما بفهمونیم نصیحت کنه که بیشتر دیگه کارا خور نکن بچه‌ها نادان تشویق نکنه بدی کارا که برای دوزی کنه یا چیزی کنه تا جایی که بگه برو مسجد سبق بخون تا جایی که بگه برو مطلب کلمه درس یاد گرفته حساب رو تشویق میکنی دوزی شما ببخشید خیره اون گیلک ساده میرم میفهمونم الدنان برم به سرا ما تیار میکنم کاری خب برای من بس بسرا برای نگه برای خداحافظ کن برای من میرم برم خداحافظ گیلک به کجایی وخی وخزن وای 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 تو خجالت نمیکشی بیایی بر بیای میگم تو خجالت نمیکشی تو شرم نداری تو حیا نداری آخی من دست تو چکار کنم دلچینی را لا اله الا الله او بچه نادونی آخی تو خجالت کش برار همسایه تو وزی کلونتر چی می بشی بچه نادونی ده میکنی که برو از سر همسایه تک بخوره بود جونه تو چرا؟ کردن ما بند باشه دلچینی گفتک پول نداری بیا برین خرج آخی تو مگری بزی به چاه خورد عقل کمال یاد دی تو مگری به چاه خورد به درس و تعلیم تشویق کنی تو اینا رو به دوزی تشویق میکنی آخی دست تو چکار کنم گیل لگم همسایه به شکایت آماده به درس رو نکو ابری مار ببردی به تعمیم الله آخی تو چکار میکنی گیل لگ چی دلچینی خود گفتک دلچینی گفتک میجونم گیل لگه مرگاب نده ما برارتونم تو نمیشناسم دلچینی بچه نادونه به تو میگه من دیگه بخار میجونم او عقل میکشه آخی برار نکو تو دیگه حال مگاره وزیر دستپا پیار خوب اندازم که حال دیگه تو حال گیلگ ملهم کنه تو به دیگه رقم نمیفهمی بابا بلد نه توبه میکنه همسایه به شکایت اومده ریش خور گرفته آدم ریش سفیدی که بلیوز آره دیگه بابا بلد نه میزنه شو ناملیس که ایت نمیشه تو ای کار اول تو نیه بفهمیدی تو مگاری حال دیگه بابا به میشه واسه مستون خوب حال دیگه نمیکنم بلد نه بد کردم برای میکنم آو بچه خاله من به چی کار دارم من ایشته چی کرده ری آخی تو دیگه بخاره بیا ورده به سرا میگه گیلک با ما گفته برو آخی تو برو به شکایت آماده من دروغ میگه من کلونتری کردم دروغ میگه امی کلونتری و پا کلونتری پا چه کار کردی دیگه دروغ میگه خود من همشون دنگ بیار بده خود تو گفتی برو باش بیاره بده دست گیلک گپار به پیش بابا نگه که میته بخ کلو تور بابا میگیره دستگیر شد دلچینی دستگیر شد دیگه تو خدا تو بشن من دیگه برو دیگه تو آخی چه ریت میکنی برو نکو بلیاز خدا دیگه بد کردم یعنی این دفعه من بخشیش تو به خاطر از اینکه شواز زمستونیه دیگه نکنی برو این کارو چشم حالا کم قایم نشو پشتتان کرد بیا برو تو از این سرا میچی بابا نه